خیار محلی. این خیار محلی است. ماشاءالله شاید درشت و شاید سفت و آره. این خودش یه معماری خاص منطقه شمال و یلاق. به به عجب. آره اینا کار دست با بزرگ مصطفی بودن. یا قدر انگل قرقر بابا خون کوبشه سری بازار چی اگره درزده برزن علی خان بلازن. آره بودیم زمیستر حالونه زیم. مادر به من فاش داد. آره قبل از که ازدواج کنیم باش نامه نوشتی؟ نه تو حال نامه نوشتن بودی. من اصلا سواد ندارم. دختر مثلا خورش انتخاب بودم مرا اصلا هیچ حرفی نزدم. گفته اوشم بود. الان ناراضی هستی؟ بله. خب ما الان تو بلندای روستای ایزدین هستیم. روستا در پایین دست و در روبرو روستاهای منطقه اشکبر مرکزی. از سری باغ از مزرعه. باغ چی؟ فندق. خب اینجا فندق داره؟ فندق داریم، گردو داریم، لوبیا داریم. الان چیکار میکردی سر باغ؟ الان بونو تمیز میکنیم. آها داشتی هرس میکردی؟ هرس میکنیم بله، هرس میکنیم. اهل همین تمیز کنیم فندق دریافت کنیم دیگه. اهل همین روستا هستین؟ بله. بله. سلام علیکم. احوال شما؟ خدای قدیمی است. خوبی؟ سلامتی. سلام علیکم. رئیس بالاست؟ رئیس بالاست. رئیس بالا. رئیس همش باید بالا باشه دیگه. رئیس سلام. سلام گفتم سلام. خوبی؟ الحمدلله. چرا عصبانی نیستی اندی؟ خوبی؟ الان چی گفتی به عصبانی نبود. خونسرده حفظ کن. تی خونسرده حفظ کن. خدا تر عمر و عزت بده. ان شاء الله خدا تی جان ساق بکنه. آها جان ساق بکنین بهترین دعا است شما. خدا تی جان ساق کنه. خب چه خونه قشنگی داری؟ خدای همیشه قشنگ بود. که می خونو که بینه خونو یه پوستا خونه دی. کوی فوسوسه الان من نشون بده کوی فوسوسه. این مره چه کم بشه. نه من هر چی نیانم فوسوسه اگه. این ها خونه بی قشنگی، خونه بی قدیمی. الان بیرون آدمه پول دارن همینجور خونه‌ان که همون یه شب دو شب بسیم. یاد گذشته، یاد قدیمان، یاد قدیما خوب بود. قدیما خوب بود؟ آها. چرا خوب بود قدیما؟ الان یادم ها؟ الان یادم بعد خوب داره. آها. قدیم بس زندگی بهتر بود. بهتر بود خب بود. الان زندگی بهتره. اگر آدم بگذاره. اگه بگذارن. بس قدیم بهتر بود. قدیم چی؟ مردم با هم مهربان‌تر بود. صمیمی بودن، کسانی پیششون. میشی شب نشینی تا یاد داره قدیم شب نشینی؟ آها میشی. یه ور نشینی تو بالاش نه. الان یا مادری خب پلان تو شجگونه میخونی. آخه که. نه دیگه. بعد خوب که همه جان نه همه وقتی هم نه.
خب دور بین چی چایی بخورید خلاصه همه تعریف بکن چون نیا کن همه رو رفیق ابو خوبی؟ الحمدلله سلامتی؟ مادر شما هستن آره؟ آره مامانم هست خب اینجا چیکار میکنی خانم؟ اینجا زندگی گلغازوان داریم، گاو داریم، آفرین باغ فندق داریم، آفرین لوبیا میکاریم، این کارهای ما کشاورزی. بسیار عالی کشاورزی خوبه؟ بد نه الحمدلله خدا شکر. آفرین خدا شکر. آفرین همینجا زندگی میکنیم همینجا دیگه زندگی میکنیم. بعد زمستان هم همینجا زندگی میکنیم. زمستان هم اینجا هستیم تو برف و تو آره سخته آره مشکل هم هست من قبول دارم خوب جان سلامتی باشه هر جای باشی. آفرین سلامتی آفرین باشه. آفرین هر جایی. آفرین شهر آفرین مریض باشی شهر مریض میشی دیهات هم مریض میشی تو مریض باشی. آفرین آفرین چقدر خوب صحبت میکنی آفرین سلامت باور باشی. میکنی ما تو شهر هم آدم داریم آره با کرور پول هم داره آره. خدا نکنه برای دشمن آدم پیش نمیاد مریضم مریضی میشه بیشتر هیچ کی هم هیچ شده. کاری نمیتونه انجام آره. بده خب پول سلامتی نمیده آفرین. فقط سلامتی آفرین. داشته پول آفرین. هستی ارزشی آفرین نداره. همین هوای خوب اینا هوای ذهن خوب. ذهن آره. آدم سالم آره. باشه بدن آدم هم آره، کمتر سالمه. مریض میشه مشغول آدم تو روش آفرین به تو دختر که اینقدر با سواد و خوب صحبت کردی سلامت باشی ممنون. سلامت باشی انشالله که خدا چرا هر خدا چی به شما میخوای سلامتی بهت بده خدا شما سلامتی بده. سلامت باشی دستی شما دم نکنه نه خدا حافظ خدا تی همراه خدا حافظ یکی همه بر بیستی چشم والله به وقتشنی خیلی معلی خیلی معلی به وقت بخوره به خیار محلی آره. این خیار محلی است ها آره ماشاءالله شاید درشت و شاید سفت و دست شما در نکنه خیلی محبت سلامت باشی اصلونه خاله منیر خوبی؟ بله سلامتی؟ سلام علیکم احوال شما؟ خوبی آش خانم؟ خب اینجا تمام روستا زیر پاته ها همه جا رو میبینی بله قشنگه اینجا ره؟ بله قشنگ باغبونی کردیم میریم هرس کنیم فندق چینیم حالا باش بینیم بله کشاورزی داریم کشاورزی داریم بله دخترتونه؟ بله من دختر. شما با هم دیگه کشاورزی میکنید بله خدا سلامتی بده به شما انشالله که عمر با عزت بده سلامت به خدا شما رو. شما کمک میکنی مادر؟ بله کمک میکنی یا نه؟ علکی نگی یا؟ هرس کنه اه؟ کنه آفرین خال جمع کنه آفرین فندق خالان دو سینی هم را بله آفرین دست شما درد نکنه ندارم. سلام علیکم بفرمایید بفرمایید قربون شما بفرمایید ممنون فرمایید سلام احوال شما شب شما بخیر بفرمایید این خانم دختری ماست بله خدمتشون بودیم بسیار بزرگوارم بفرمایید بریم داخل خواهش میکنم خب ما یک شب نشینی رو هماهنگ کردیم و میخوایم ضبط کنیم که دیگه اتفاق نمیفته تو خیلی از روستاهای ما ولی خب
بعضا این شب نشینی ها رو دارند و ما میخواییم ببینیم که بله حتما میام خدمت شما. تو این شب نشینی ها اتفاقای خوبی میفتن. به قول خود قدیمی ها نقل و حکایت میکنن تو این شب نشینی ها، از حال هم دیگه با خبر میشن و شبچری هم میکنن. آقای مهدی زاده بفرمایید. یالا خواهش می‌کنم. بچه بشین. یالا به به. بیا خونه رو بگیره چیزا رو. به به. نه اونا نه درسته. خوبی؟ بخاری این بخاری چیه؟ بخاری هیزومیه دیگه. این در رو باز میکنن داخلش هیمه میریزه. داخلش هیمه میریزه. هیمه. سلام مفصل. سلام. اول شما به به. این سقف‌ها دیگه پیدا نمیشه. ببین چوبا چه چوبی بوده که این همه سال از یعنی آهن میپوسه خدا. چوب نمیپوسه، یعنی یه رنگ و چیزی آدم بزنه به اینا. این چمدونه مال چند سال پیشه؟ این مال زمان 2 سال 72. مال دامادیه؟ مال دامادیه. باز خودش 30 سال هم داره. یعنی الان این چمدون میگیرید 2 سال کار نمیکنه. این در چیه؟ این در ما میگیم شکاف ولی همین کمدی که آها شکاف یعنی کمد داره. آها 2 طبقه است. 2 طبقه است. اینم 2 طبقه اولشه. به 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 به. معمولا دراشون هم که هیچ یه دونه میخم کجا داشته، همش میخوای چوبی. همه میخوای چوبی. اون موقع با رنده دستی فقط درست کردن این زاویه‌هایی که در آوردن فقط با رنده دستی. آره. هیچ نوع امکانات دیگه هم نداشت. تنها میخ این چارچوب این دستگیره است با این قفلش. بقیه همه چوبی، میخش هم چوبی که این دستگیره رو فلزی کنم و بعداً اضافه شده. درسته؟ بعداً اضافه شده. آره. قبلیام اینطوری با همون چوب میگرفتن. معمولا چی میذاشتن داخلش؟ داخل این خوراکی هم میذاشتن. خوراکی میذاشتن تا ظرف و ظروف و آره ظرف و ظروف قدیمی سفالی اینا رو استفاده میکردن. بسیار عالی. استکان نزدیکی. بسیار عالی. اگر پسرش تو این وسط پیدا کرده جایزه. کدوم پسر؟ پسر کیه؟ اصلاواد پسر. بده بشنم. درست گفتن؟ این پسرش توی او غلط نه قربونه. سلامت. سلامت باشن. ممنونیم. سلامتی. الحمدلله. امضای خودتون نمیتونه بگیره اما 20-30 سال مغازداری کرد. این کاردانه مشخصه. خیلی با تجربه است. اون موقع سفر میرفت قزوین اینا میرفت خرید قزوین میرفت تهران میرفت بابا. الان هم حافظش خیلی خوبه. الان آلزایمر داره. پرسیدم از چیزی اسم بابا نسل و پشت و برادرش هم زیردگو میده علیه سر حافظی خوبه. آره عالی بود. عالی بود. البته مادر دیگه حواسش بهش میذاره. بذارم بخونم. یه شعر خیلی زیبایی خوند. الان میریم پشت بام. این خونه پشت بام. آره بام داره بام. آره این دمپایش خوب. آها بام از این با این نردبونا باید رفت. با این نردبونا میرن محصولات ساخت با بزرگ. به به به. آره این خودش یه معماری خاص منطقه شمال و یلاق. آره. دمپایی بپوشیم. باید بریم از این به قول معروف سردی بالا. سردی نردبان. آره. خب به عجب. آره اینا کار دست با بزرگ مستفالگر بودن. بعد از کوچیک به بزرگ به اینا میگن دوشان. دوشان. و این شاید بزرگه. آره اینا رو توش گندم جو
اون قدیم نگه مثلا بعدا برنج برنج آره اینا رو نگه می‌داشتن. ولی اینا برای پنیر گرفتن و کره آره. گرفتن اینا کوچیکا برای پنیر الان گردو اینا نگه می‌داریم 2 سال تکون نمیخوره 3 سال تکون نمیخوره. آفرین. آره اونا برای کره گیری. آره بعد این چقدر بلنده این پشت بام. آره به وقتی خونه بزرگتر باشه آقا تشریف بیارید. آره خداحافظ. بعد این هم که ما محصولاتون بالا میذاریم. محصولات این گلپره آبیزون می‌کنیم خوش میشه. گلپر آویزون کردین آره. که خوش بشه. رنگش هم برمیگرده آقا درسته؟ آره این دیگه هم سبزیدم همینجوری بمونه. بعد این دیگه پودرش میکنیم. من فکر کنم دمای اینجا هوای اینجا راکته همیشه خوب میمونه درسته؟ سالم میمونه. آره و خشک میشه. آره اینجا نسبت به پایین گرمتر با هوای بیرون مثلا آفتاب که میزنه گرما اینجا زیاده خشکش میکنه. آره این سقف هم شیروونیه دیگه. سقف آره حلب شیروونیه. حلب شیروونی به به. آره اینا هم که مال قدیم بود نسل قبل از ما با این پشم رو جدا میکردن از خاک. یعنی یه جوری صاف میکردن. ایوه زیبا. آره اینم قدیمیه درسته؟ قدیمیه. این دیگه من اصلا کار کردشم من یادم نیست. آفرین. آره ولی مشخص الان آره با این چادر شب اینا میبافتن. اینجا آقای حسینی رو پشت بوم معمولا هم چیزای غذایی نگم که هم چیزای با ارزش نگم. آره چیزای با ارزش نگم. الان مثلا سیر آوردیم اینجا خشک میشه. مثلا داروهای گیاهی مثلا اینجا خشک میشه. اینم که کوزه‌های آب بود. آب می آوردیم. همون کوزه هم خودش خدمت داره. آره این کوزه کم 100 سال قیمت. آره اینا مال اینا همه ساخته دست با بزرگمونه. آفرین چقدر هنرمند بودن. آره بعد این چوبا برای سقف چیز کردی از همون موقع که هیچ عوض نشده. عوض نشده. اما اولین بار که ساخته شده سال 46 سال پیش همین داره استفاده میشه. اینم که زنگوله قاطر بود. قدیم قاطر داشتیم. اینم که ما میگیم جت روی گاو میذاشتن. 2 تا گاو میبستن. اسمش چی بود؟ جت. آره. آره 2 تا گاو اینجوری میبستن. اینجا هم گادا رو میذاشتن زمین رو شخم میذاشتن. این هر کدوم طرف مال یه گاو. آره این مال یه گاو این مال یه گاو. آره استفاده میکردن. بسیار عالی. این باورت میشه آقای این بالا خودش یه ظرفیت گردشگریه. آره خدا. آره یه خورده مرتب کنیم. یعنی این آره اصلا من که حالا مرتب کنیم که بهتره ولی من میگم همین میدونی با حکایت ها و با داستان های قدیم آشنا میکنه. اینا هم همون آره این قبل از اینکه گندم جوبیا ما میگیم چروم. آره تو اینا نگه می‌داشتن. مثلا خوراک قدیمی. بیرون اونور سمت مرکز اونور این چیزایی که گندم نگه می‌داشتن من پرسیدم اونا میگفتن چیل یا دپو چیل همچین چیزی میگفتن. حالا اونها یه سوراخی هم داشتن که ازش گندم ور می‌داشتن. اینا ور ما در بزرگی ما جو اینا که نگه می‌داشتن. بله. اون زمان انار میوه‌های زمستون پرتقال اینا رو می‌آورد تو داخل جو نگه می‌داشت. و این تا ما الان تخم رو میذاریم توی برنج آرد میاریم اینجا که نشکنه. اون میوه رو اون جو نگه می‌داشت. سالم تا عید ما هر شب یه دونه انار می‌خوردیم یه دونه پرتقال. یا مثلا برای شب چله هم نگه. برای شب چله تا عید ما رو نگه می‌داشتیم. آره گندم نگه جو نگه. جو داخل جو انار می‌ذاشتیم اینا رو نگه. بسیار عالی. اونم گهواره که من خودم توش خوابیدم دیگه. ای جان. من چون اولین بچه این خانواده بودم. اینم بالشش که داخل اینه. هنوز هم اونا رو نگه داشت. آره اونا رو هم نگه داشت. آفرین. آره اینا رو من خودم می‌خونم. اینم چمدان بابا بزرگ عروسی بابا بزرگم. چمدان عروسی بابا بزرگ. خب این چمدون دیگه فکر کنم باید 80 ساله باشه. این بالای 100 ساله. حالا باز شدنش هم نمیخواد باز کنه. آره قدیمیه دیگه. یعنی این چمدونه 100 سال عمر داره. آره 100 سال عمر داره. بسیار عالی. خیلی خوب بود. دست در نکنه. سلامت بشی. بعد اینم که سقف بلندی سقفش به خاطر قشنگه. چون پهنای خونه زیاده. بله.
خاطری و اینا دیواره این خونه 3 تا دیوار 1 متری از اون پایین اومده تا بالا. 3 تا 1 متری اومده، 1 متر به عرض 1 متر، یعنی ضخامت دیوار. ضخامت دیواره. همون شکافایی که در اومده بله. به خاطر ضخامت دیواره. بعد با سنگ و گل رو 2-3 روز لگد میزدن نگه می‌داشتن خشک میشد، بعد چسبندگیش میرفت بالا با کاگل، بعد سنگا رو روش میشیدن و چوب و اینا. اصلا خونه استحکام داشت، بعد انرژی رو حفظ میکرد، یعنی یکم گرم میکردی گرما میمون. همین الانش شما تابستان 30-40 درجه بیای اینجا 10 دقیقه وایستی قلج میگیری اصلا از سرما. آره از سرما. ولی زمستون برعکسه، یعنی دماش تقریبا ثابته. بله برای حفظ انرژی آره بوده اصلا. انرژی. آره به خاطر همین ما الان دیوارها حالا تو شهرها بیشتر این دیوارهای آپارتمان نازک کردن، چیز کردن. همین که الان خونه‌ای که ساختن سر نمیتونن گرم کنن، در عوض بیشتر دارن انرژی مصرف میکنن. یعنی یه کولر و یه پنکه و 2 تا پنکه باید 24 ساعت روشن باشه، یا تو زمستون چند تا بخاری و چند تا حالا اگه باید روشن باشه. من فکر میکنم بابا همون اون ضخامت دیوارا خیلی بهتر بود، هم استحکام کنه. اون قدیم ما اینجا زندگی میکردیم، زمستون که اینجا بودیم ما یه دونه بخاری مثلا سر شب روشن میکردیم، این گرما تا صبح حفظ میشه. صبح دوباره یه بخاری هیزومی روشن میکردیم. بسیار عالی. دست در نکنه. قربون شما. بفرمایید. برید من رفتنتونم بگیرم. این نحوه رفتن بالا پایینم خودش. آره اینم خودش داستانی. آره باید برگردی. ورودی پشت ما همش داخل خونه بود. داخل خونه. اینجا امنیت آره یه امنیت خوبی داشت اینجا. امنیت داخل. اسباب اساسی با ارزش نگهداری می‌کردن. وسایل اینجا ببینید اندازه‌ای بود که 1 نفر بیاد بالا. آره به اندازه 1 نفر بیاره بالا و این وسایل توش جا بشه. بسیار عالی. و حالا ما میریم پایین. این عجب نردبون محکمی هم هست. این نردبون هم مال 40 سال پیش. نردبون هم قدیمی مال همون 40 سال پیش. اینم انبار چوبیه. جالب. آره اینم توش میخ استفاده نشده. اون نوره دیگه نمیخوایم. آره. این چیز جالبی آقای. انبار چوبی توش فندق نگه میده. مثلا وقتی فندق رو خشک میکنیم میخوایم مثلا 5-6 ماه بمونه بعد تو عید بفروشیم. خیلی هم داخل این داره. آره این الان فکر کنم خیلی زیاد بگیره توش. آره حداقل 2 تن الان فندق. 2 تن فندق کامل جا میشه. یعنی یه بار اندازه نیسان هم بزرگتره. آره 2 تن. آره 2 تن فندق کاملا جا میگیره. دیگه کاملا مثلا خود این یه 2 لایه است. یه لایه 800 کیلو یکی 200 تقریبا. معمولا نگم دارم من مسئول کشاورزی که بخوام یکم نگه دارن یا بیفته در واقع ما اینجاشون محصول فندق یا گردو هر کدوم میخوام نگه داریم تو این نگه می‌داریم اون دوشانه بالا. آره اونجا خشک میشه، اینجا دیگه همون دما میمونه. بسیار عالی. مثلا شما چه پلاسیده باشه همون اندازه که دمایی که ما فرستادیم همون دما تحویل میگیره. بسیار عالی. با همون رطوبت. این نردبونی که ما رفتیم اینم نردبون تقریبا. این در چوبیه رو به من بگو کاتش چیه؟ این در چوبیه مال خونه خیلی قدیمیه. از اونجا آوردن. اینو بهش میگن انبارخانه یا پستوخانه. پستوخانه هم پستو. اینجا قدیما ما چون یخچالینا نداشتیم اینجا برمی داشتیم گوسفند اینا که میکشتیم گوسفند سر میزدیم. این گوسفند بقیه مصرف میکردیم، بقیهش اینجا آویزون میکردیم پوستش خوش میشد. معمولا پوست آویزون میکردیم خوش میشد. آره میموند. این جنس چوبش خیلی عتیقه است. این جنس چوبش احتمالاً گردوه یا بلوط گردو دقیق نمیدونم، ولی این از خونه فکر کنم بلوط باشه. 4 تا مثلا شاید مثلا 2-3 تا خونه خراب شده ولی این در رو همونجوری نگه داشته. نه مشخصه مثل فلز اصلا. آره یه تیکه هم هست. بسیار عالی. دست شما درد نکنه. قربان شما. و این پرده سنتی خودمون دیگه. اینم از همون قدیم مونده، شاید مثلا مال 30 سال. اینم یه شکافه. این دیگه همون وسایل مجهز خوراکی و ادویجات ماست. آره نه خیلی زیبا. اینم که تاقچه‌ای که نور بیاد. تاقچه دقیقاً از این دقیقاً نورگیر پنجره. ضخامت این دیوار ضخامت دیوار تقریبا 1 متر. شما اگر ما اینجا رو باز کرده بودیم قبلا
که این دیوار برداشتی میشه بزرگ شده، سنگی که چیدن از آجر بهتر چیدن. اینه شنه قشنگ 1 متره. بسیار عالی. اینجا رو ما باز کرده بودیم، یعنی تراز گذاشتیم، یه میل جابجا نبود. سنگ چجوری چیده انگار که آجر شده. اینجا بعدا اضافه کردیم. اینو کم کردیم. آها دیوار. اینو بر دیوار بوده برداشتیم، یکی که شده. بسیار عالی. دست شما درد نکنه. دروازه قدیمی تو خال بود. یا خدا گولی یه خشنی ما مسجد به هر کجا هیچ کس خبر بگیریم خشنی تمپراتور میشه اینجا پیشش همینجا رعب نزنی آفرین. 1000 بار دیدی شما دوتا چیکار می‌کنید؟ هر که چای خانه خودم بنه به استفانه آب نکشید چای آبی درست. آقا فیض الله. بله چای شمالیه ها؟ بله خوبی؟ بد نیم. چه خبر؟ سلامتی. آقا قدیم شب نشینی هم میکردن درسته؟ بله الان دیگه شب نشینی نمیرن. بله الان شب نشینی میشه؟ بله ها. خب قدیم شب نشینی ها بهتر بود یا الان؟ الان بهتره؟ بله الان چه همه قدیم هم خوب با الان هم خوبه. تو محافظه کاری بس درسته؟ یعنی هر طرف بگم میگه خوبه. قدیم شب نشینی ها چجوری دور هم میشستن صحبت میکردن؟ از چی این گفتن؟ صحبت کردن شبچیره آوردن همه چی آوردن خوردن. شبچیره ها چی بود؟ بله شبچیره تخمه نخود فندق همه چی بوده. نقل هم میکردن میگفتن نقل آره؟ نقل هم گفت یه قل دو قل انگل قل بابا قل همینو بخون چی میگم بلدی یادته؟ یه قل دو قل انگل قل بابا قل کوبشه سری بازار چی اگره درزه برزن علی خانه بلازن. خب آفرین عالی بود. یه دست بزنید. این روستا همه اسمش چیه؟ روستای ازدین. برای چی میگفتن ایزن ریسنگ؟ برای چی میگفتن؟ والا ما چیزایی اون قدیما میگفتن که جاهای معروف است، یه تپه است میگفتن زینکوتام، به خاطر همون ما فکر میکنیم اسم گذاشتن ازدین. همون زینکوتام یعنی چی؟ زینکوتام میگفتن که یه زینی اونجا دفنه. آها زینی هست. آره چیزایی آره. این قدیم شب نشینی هایی که انجام میشد بله بیشتر فایدهش چی بود؟ فایدهش دوستی، آفرین، همیاری، همدستی، با هم اطاعت داشتن، با هم بودن. فارسی گیلکی هم تو هم گیلکی صحبت کن. آره گندم بشتن، عسل آوردن، کشمیش آوردن، خلاصه بودن کلاهبازی بودن. یه کلاهی داشتن، این کلاه من با هم کلاهبازی بودم. کلاهبازی چجوری بود بازیش؟ کلاهبازی بودم. کلاه نن از اون زیر که چیزی نن کسی پیدا کنه. شما میتونی صحبت کنی، صدای شما رو میگیره. چجوری بود بازی؟ بله مگویید. آره بازی همونطور بازی کردنده، کلاهبازی. نه کلاهبازی چجوری بود کلاش؟ کلاهی رسنن، خب یه قند توی زیر اون کلاه میگذاشتن. مثل گلیاپوش ها؟ گلیاپوش، همون گلیاپوش. باید هست میزدی زیر کدوم؟ بازم همون گلیاپوش هم بازی بودم. گلیاپوش هم بازی بودم. آره خانم مزداده این الان میگن یکی جلو یکی عقب دوتا چجوری میوافن؟ اینجوری میوافن. اینجوری جلو عقب ندارن اونجوری. این الان چیه بافتنی؟ جوراب پشمی. بله جوراب پشمی. خب این بعد با چند تا سیخ میوافن؟ با 5 تا. 5 میله. این چقدر طول میکشه یه جوراب بافته شه؟ بنش یه روز. چند؟ یه روز یه جوراب بافتی. آفرین. تو این شب نشینی ها این کارا رو میکردن نه؟ این بافتن و غیبت میکردن. این بافتن و نه غیبت نمیتونه. غیبت نمیکردن؟ غیبت نمیتونه. آفرین. خب نه جوراب بافتیم
چاشا بودیم شرقی بودیم شب نشینی شیم روز نشینی شیم جراب بودیم بچه ها را هم از کول بزرگ کردیم آفرین آفرین نه برای همین چادر شبی کمرتی هزار تا کار انجام میدن. آره بودیم زمینستر حالونه زیم مادر شوهرم به من فحش داد اوه چرا دیر کردی بچه گریه کنه اوه مادر شوهر بد اخلاق بودن ها؟ اوف خاله من بوده یعنی مادر ایشون؟ این مادر ایشون بوده های ما به تو فحش بدم چرا به من فحش ندی مادر مادر چی فحش بدم تو خاله منی تو بزرگتر منی ولی شما معلوم مهربون بودید میساختید. آره میساختیم 30 سال مادر شوهر اینجا نگاه داشتیم اون الان عروس من حجره نگاه داره نون میبنده چای میبنده بله دیگه این کار زحمت کشیدی دیگه آره بعد الان نتیجهش ببینید. خدا خیرت بده سلامت باشید. سلامت ببین خانم صحبت کردن آره یه چیزایی گفتن شنیدم. شما امروز تنها بودی با ما میگفتی من اصلا فریاد نمیزنم خیلی خوش اخلاقم اینا. بله الان داستان عوض شد که اون پسرام رو دیدم به نفع مرد زد اون وقت همه بر مزار روستا همه دوره هم جمع بودن شب نشین نقل گوتن مثلا کدو پتون کلم آوردن بی پتون معمولا محصولات خود روستا بود. خود روستا همین آفرین بله مرد زن اونجا جمع بون بعد یه پسری یه دختری به همون شب نشین کسی ندیدن دین عاشق بود. آفرین این درسته. رفتم خانه گفتم که فلانی دختر خیلی زرنگه مادر تمول اما دختر خوبه میگم اون سنت ها و فرهنگ ها و اون چیزها تو این شب نشینی ها انجام میشد درسته؟ آره ما قبلا که تلویزیون و موبایل و این چیزا نداشتیم. بله بعد معمولا یه پندی نصیحتی نقلی حکایتی رو اینا رو کی تعریف میکرد؟ همون نامه نوشتن یک دیگر صحبت گفتن مثلا نامه دنگسنه نظر و نیاز و همون. تو نامه نوشتی براش؟ آره قبل از که ازدواج کنی براش نامه نوشتی؟ نه تو اهل نامه نوشتن بودی؟ نه اصلا سواد نداره. نه حکایت و نصیحت معمولا بزرگتران میگفتن. آره بزرگتران من گفتن پسر فلان کسی لاکو میخوام عروس بگیریم پسران خود سر پیش آیدی چیزی نبود او شب اون همه خونه بود اینگاه برای حالا مثلا از سربازی معاف بوده اینا رو ازدواج بکنیم مرا اون نشته واسه حرف نزد برای بود مار بود یه دختر مثلا خورش انتخاب بود مرا اصلا هیچ حرفی نزدم گفته اوشم بود. الان ناراضی هستی؟ بله آقا اون چانی مثلا چلاتی میگه نه آقا خدای این خنده ها این دوره هم بودن ها بله از حال هم دیگه آگاه بودن اینا بهتر نبود؟ چرا؟ الان من از خودم شروع میکنم حالا که ما که اینجوری ولی الان جوانای ما همشون سرشون رو موبایل و رو تشکیلات و اینا نه با آره 24 ساعت هم تو خونه باشن حرف نمیزنن. چیکار میقانون من دخالت نکن مردم شب نشین خب صحبت بودن بعد رویشان باز بود. آفرین. بعد خدمت شما عرض شود که مشکلات خودشان برطرف بود. معمولا بزرگتران رکن مجلس بودن دیگه. بله پیرمردان بله. و اگه یه اتفاقی پیش می اومد این داستان چی میگن ریش سفیدی میکردن اینا چی ریش سفید یعنی چی؟ ریش سفید معتمد محل که مثلا مشکلات مردم حل بودن برطرف بودن. مفهوم. اما قزوین زندگی بودیم تابستانا میم یلا میشمار شپیر بر بعد ایشان 8 پسر بون 3 تا دختر بون اما هم میندر آشپزی همش با مو بس آشپزی بون آشپزی همش با مو بود. بعد خیلی با هم خوب و خوش بیم نزدیک 30 نفر بیم یعنی 30 نفر بس نهار چانیم شام چانیم 30 نفر؟ آره 30 نفر آفرین. 8 شورهر بیم 8 شورهر زن
3 تا شخاخور 3 تا شخاخور مرد با بچه هامون، هر کدوم 4-5 تا بچه داشتیم. بعد همش بس یه قابلمه بزرگ گویم، اما گویم لبی بس غذا بپوشیم. بعد سیب زمینی خواستیم سرخانیم، بس تشتیم سرخانیم. کوکو خواستیم جانیم، تشتیم بس کوکو جانیم. بعد ولی باصفاتر بود. خیلی خوش بیم، خیلی میشوفیه الان از دنیا باشه، خدا رحمت کنه. شما الان در بستر بیماری است، ولی الان همه زخم زیاد یلاق دوست ندارن. چرا؟ به خاطر اینکه ما هم خود جدا زندگی داریم، هر کدوم خود خونه چهاریم جدا زندگی داریم. اون موقع همون شاید اصلا فرهنگ قدیمی رو خوب تعریف نکردیم براشون، یعنی الان خودشون بدن اصلا اون موقع. چرا؟ چون الان جدا زندگی کنیم زیاد خوشحال نیم. اون موقع خب چرا این بچه‌هامون توی فضای مجازی بابا میگن وقتی خودشون دارن استفاده نمی‌کنن؟ نه الان من همینو بذارم تو فضای مجازی همه میگن بابا میگن. چون اون موقع مادر بزرگ پدر بزرگ حسابا همه من بوی جمع همه چون دوره هم بیم بهشون خیلی خوش گذشت. شما میگی این جدا که شدیم، این جدا وقتیم ده دوست نه. خب بله اینا مشکلیه. اون موقع خونه مامان بزرگ خیلی خوش میگذشت. الان میام یلا بهمون خوش نمیگذره. یاد علاقه ندارم بیاد. درسته. بعد خوب مثلا همون از گرمابدشت با قاطر میام، سوار قاطر بیام. بچه‌ها مثلا زکان بغل بودیم سوار قاطر میام یلا. اصلا ماشین نبود. بله. مثلا قاطر سوار میت بچن کیشایت میام یلا. این همه رو از گرمابدشت تا ایه. آفرین. پس از وقتم همونجور از یه نره تا گرمابدشت پس با قاطر انجامش. با چی سختی همم، با چی گرفتاری همم، ولی باز همم این خیلی خوش بیم. ولی الان نه، الان با ماشین شیمانی مده زیاد خوش نیم. اون صمیمیت بخاطر اینکه بزرگتره نصابان همون اوی جمعه بیم خیلی خوش بود. شب نشینی قدیم اینجوری بود که مثلا قدیمی‌ها برادرش از خاطرات جوانی خودشون میگفتن. آفرین. الانم که باز شب نشینی میان از خاطرات باز جوانی و هر کس جوانی خودشون میگه. بله. آره این سینه به سینه همینجوری. اون پدر بزرگ گفتی نه چیزی یادت میاد مثلا گوشت مونده باشه، حالا 1-2 کلمه 4 کلمه یا اصلا پندی باشه، نصیحتی باشه، تجربه‌ای باشه، چیزی یادت مونده؟ داستاناشون؟ آره خاطراتشون که با ما بالاخره باشه خاطره زیاد داشتیم. شب نشینی اینا معمولا طولانی بود، بیشتر هم کارچاخکن بودن. بیشتر مثلا برمی داشتن مثلا مشکلات مردم رو می‌آوردن اونجا. بعد مشورت میکردن، آخر سر مثلا یه تصمیم میگرفتن دور از چشم ارباب اینا انجام میدادن. ارباب هر جا زور میگفت اینا یه تصمیم دیگه میگرفت مقابلش وای میستادن. من میخوام بگم که این شب نشینی فقط تفریح و سرگرمی نبود، کار و مشکل نه، بالاخره مشغول بودن، همزمان زراعت و کاشت و اینا رو داشتن. ولی بیشتری زحمت، حالا من از نظر خودم میگم بهشت و جهنم اگر وجود داشته باشه برای خانمای یلاق نیست. واقعا زحمت میکشن، هم کار خونه رو میکردن، هم تا پایان غروب با شوهرشون سر زمین کار میکردن. بعد از اون تازه میومدن کار اصلیشون که خانه‌داری بود، تمیز میکردن، غذا درست کن. اون موقع هم یخچال نبود که مثلا میخواستن یه دونه خورش بذارن باید میرفتن تو باغ سبزیشو میکندن، دوباره میومدن درست میکردن، یا گردو رو میشکستن، دوباره اون گردو رو میسابیدن، دوباره تازه خورش رو تهیه میکردن. نه یخچالی بود که مثلا الان آماده باشه 2 ساعت دیگه غذا آماده است برای الان. ولی اون موقع باید این مسیر رو، تازه این راحت ترین کاری بود که بهش میگفتن تو برو غذا درست کن. تازه 2 قرتنومی آقایون باقی بود، چرا دیر اومدی؟ ساعت 4 صبح بلند میشدن، تنور رو داغ میکردن، نون درست میکردن، میرفتن سر زمین. تازه آقایون میگفتن چرا دیر اومدی؟ ساعت 8 اونجا بودن. آره اینجوری چیزا هم داشتن. ما خیلی خوب صحبت کردیم. خانواده ها الان هر علتی، من نمیخوام قضاوت کنم، میگم مثلا از هم گسیخته هستن یا نه سرشون فقط تو موبایل اینا. ما حالا چه اتفاقی فکر میکنی بیفته که این انسجامه بیشتر بشه، این همبستگی بیشتر بشه تو داخل خانواده ها؟ یعنی از موبایلش هم استفاده کنه، از تکنولوژیش هم استفاده کنه، ولی این همبستگی رو بیشتر داشته باشیم. ما همون الانش هم تو شهرهای دیگه هم هستیم، معمولا ما یک بار خونه پدرمون جمع میشیم، ولی همون باز همون سنتیه، ولی طاقت این ندارن که مثلا 2 ساعت اونجا بشینن. فرهنگ ها متفاوت شده، تفاوت فرهنگی زیاد شده. الان ما بچه خودمون رو درک نمی کنیم، اونم حرف ما رو درک نمی کنه.
یا من الان نسبت به خب پدرم همینجا اولین قدم اینه که بشناسیم هم دیگه رو. آره. احتیاجاتون رو بشناسیم، این درک متقابله میاد. چون یه سری چیزا رو ما آموزش ندیم، آگاهی ندادیم، فقط میگیم که آقا تو احترام بذار، تو احترام گذاشتن خوبه، ولی خب اینو توجیه نکردیم که آقا ما اونا رو درک نکردیم. میگیم آقا نسل جدید با تکنولوژی و با پیشرفت امروز باید یه درک متقابل باشه. من اینو به نظرم پدر مادرها باید این زمینه رو فراهم کنن. آفرین. یعنی سختگیریایی که میکنن بچه دور میشه از هم خانواده، کلا از اجتماع، درگیر کار خودش میشه. اینجوری هست. این مهاجرت هایی که داره اتفاق میفته، یه چند تا دلیلش مهاجرت هایی که از روستا به شهر داره اتفاق میفته. فکر می‌کنید چه اتفاقی بیفته جلوی مهاجرت ها گرفته بشه؟ ما اگر بتونیم قضیه، چون منطقه ما خیلی غنی هست از نظر گردشگری. آفرین. خب این گردشگری باعث میشه که این جوانان اینجا بمونن، از همینجا پول در بیارن. اگه این پول در آوردن همینجا اتفاق بیفته و راحت‌تر داره پول در، چون برای گردشگری راحت‌ترین جایی که راحت‌ترین کاری که میتونه انجام بده، هم بشناسن منطقه رو، همین که بتونیم درآمد کسب کنیم. همین گردشگر که تا اینجا میاد یه سری شغل‌ها باش میاد. خب هم توریست میتونه اینجا بیاد، هم میتونیم گردشگری رو، همین خونه‌های سنتی محصولات اینجا به فروش برسه و این درآمد باعث میشه که خود جوان اینجا بمونه. هرچند که مثلا شاید 2-3 ماه هم که بیکار باشه اینجا، ولی تو تابستون و پاییز جبران میشه، بهار جبران میشه. این محصولاتی که میفروشه، کار شغلی که ایجاد میشه، همین قهوه‌خونه هم بزنه کلی چایی داره میفروشه. بله، صد البته. دستت در نکنه. قربون شما، سلامت. خیلی خوب صحبت کردی، آفرین. شما فکر می‌کنید روستا ظرفیت گردشگری داره؟ چرا؟ داره. سرسبزی داره، همه چیز هوای خوبه. هوا خوبه، همه چیز خوبه. بینی را تفریح بکنین. من میگم همینایی که ما مثلا اینجا هستیم میریم تو شهر، اگه بخوایم خودمون نماینده روستا بشیم یک تبلیغی کنیم، اتفاقای خوب میفته. آره دیگه، وقتی بشیم بگیم مثلا همه چیز خوبه، تعریفش بکنیم، امکاناتی این در داشتون مردم همین دیگه. اما خانم شما همین روستا زندگی میکردین؟ آره. پدر مادر همه روستا. همه روستا. عروسی‌های قدیمی چجوری؟ عروسی قدیما. عروسی بگیتن قاطر صبح را گودن، عروسی گودن، سینه بگیتن، گندم درست کردن بگیتن، سر گیتن، عروس سواره بردن، با قاطر سواره بردن، 6 تا 7 هر کس خود طرف. همچنین عروس طرفه سواره بردن، بگیتن بردن، خردوبار بردن، عروسی کردن، باران ایجی شلاکش عروس داماد بردن، عروسی کردن. عروسی ها لذت بخشتر بود. قدیم عروسی ها بهتر بود. آره ایمه تومان پارچه دن تا جنی رقصن، صحرا رقصن، قاطر سوار آودن، چادر بیتن سر کشه، جهاز پیش، عروس دنبال شد. ازدواج‌های قدیم زمان قدیم با الان خیلی فرق کنه. زمان قدیم پدر مادر هر دختر گفت پسر باید اجازه بده ببرن. الان نه. الان ازدواج پسر و دختر 10 سال با هم دیگه گردن، فردا صبح تو یه صف زندگی نو دو که تعاون نداریم. برای چی؟ بدبختی همه این جوانان گوشیه. چون بدبختی اما جوانان که درست استفاده نکنیم. گوشی چیزی خوبی است، درست استفاده بکنیم نه. الان شب نشین، شما گوش شب نشین زمان قدیم گوشی رسم نبود. یارو ما بزرگتر جلو خوب پاد رزن نکشید، تمیز اون نیش 4 نفر هفتم گوش کن. الان نه، الان بنده وی برای خانوشون شب نشین 4 تا 5 تا برازو دارم گوشی فقط عمو سلام توانا باشون. ده نه اون معرفتای قدیم نه احترامای قدیم نه هیچ نه اصلا. الان زمان قدیم برنامهش خیلی فرق بود با الان هیچ برنامه‌ای نمونسه برای مردم. الان جوانان هر سنی که شما قدیمی هستین، تجربه ندارین، هر چی عمالنگون درستن. بعد الان این بدبختی اما دیهات داریم، نه جاده داریم، نه گاز داریم، هیچی نداریم کنه. یه دونه نفت هم مصرف کنیم 100 بار باید زنگ بزنیم تا آقا یه دونه جیبا باور بده. از لحاظ اشکور هیچ امکاناتی دولت نده.
فقط خواهش از دولت داریم یه مقدار به مردم نیامون. نه جاده داریم، نه امکانات داریم، الان مریضم، نه امبولانسی داریم، نه بیمارستان داریم، نه درمانگاهی داریم، هیچی نداریم. ما فقط خدا بالا است، اما خدا نیا کنه دیگه هیچی نداریم، نه از طرف دولت نه از طرف ملت. همه دوستان الان صحبت کردم خدمت شما. مشکلات اصلی جاده است. این جاده به برکت جهاد سازندگی سمنان احداث شده. راه ترابری هیچ گونه اقدامی در مورد این جاده نکرده. فقط تنها کارهایی که میکنه سال یک بار میاد یه تیغی میزنه و سلام تمام. چندین بار آقایان شوراهای قدیمه، آقای کاظمی، آقای خرمزی، همه شوراها زحمت کشیدن، چی جدید چی قدیم، نامه‌نگاری کردن در مورد راه ترابری. آقا این جاده رو عریض کنید، هر ساله نیاد مردم گرفتار کنیم، برای چبر میکنن، پرده میکنن، دوباره میان خراب میکنن. بعدی به ویدای الکی میدن میرن. اگر یک جاده خوبی ما داشته باشیم، اگر یک امکاناتی باشد، همه گردشگرا میان اینجا. شما نگاه منطقه رو مشاهده کن ببین، اگر اینجا امکانات باشه ببین چقدر گردشگر میاد. حداقل همین آقایان محصول خودشون میتونن همین گرگازبانو بسته‌بندی کنن، کلی درآمد کنن، فندق کلی درآمد کنن، یا همه چی هست اینجا. ببین امکانات نیست که بنده خدا انجام بده. یه امکانات جزئی ما که نمیخوام شما برای ما اتوبان درست کنید. این مشکلات ما